ما اگر خلاف کردیم خدای ناکرده، کسی رو رنجوندیم، ظلمی به کسی کردیم، چرا شب رفتیم تو رخت خوابمون نمیبره؟ مرتب از درون به ما اعتراف کیه؟ این رو کی قبول کرده؟ اگر کار خیر انجام دادیم، کار خوبی انجام دادیم، همین که رفتیم منزل موقع خواب خیلی خوشحالیم و میخندیم، ما چیزی بابا نیست، خیلی خوشحالیم که ما 4 تا کار خیر انجام دادیم، مشکل مردم حل کردیم، کاری از دست ما برآمد انجام دادیم برای مردم. خب این کیه؟ این همون نفس است به عنوان دستگاه قضا در درون ما و به این سوگند یاد کرده لا اقسم بیوم القیامه ولا اقسم بالنفس اللوامه. این نفس لوامه فرشته است در درون ما.